اونجایی که 300 هزار تا شهید دادیم که یه وجب از دست ندیم، به اونجا برسیم که مجبور بشیم کیش بفروشیم، قشم بفروشیم، میدونم خوزستان بفروشیم. تجربه‌ای که یونان طی کرده، یونان بکنم حدود 100 تا جزیره فروخت برای اینکه بتونه مطالباتی که توی در واقع نظام بازنشستگی توش گیر کرده بود و استقراضی که از صندوق‌های بین‌المللی کرده بود رو بتونه پاس بکنه. ما میریم به اون مسیر، چون ما حتی اگه الان 2-3 میلیون بشکه نفتمون هم آزاد بشه و بفروشیم و پولش هم جرینگی به حسابمون بیاد، احتمالاً تو سال آینده بازم در واقع این هزینه ها رو پاس کردنش برامون سخته. شاید هزینه پاس کردن یه مقدار آسون بشه، ولی قطعا دیگه همچنان عمران نداریم. ما تو 5 ماه باید 85 هزار میلیارد تومان در عمران خرج میکردیم، عمل کردش 13 هزار میلیارد تومان بود، 1401. یعنی حدود 20% اون چیزی که برنامه ریزی کردیم در عمران در واقع تحقق پیدا کرد. یعنی چی؟ یعنی ما در این شرایط با این وضعیت اولویت اولمون پاس کردن هزینه های حقوق مستمریه. ما اولویت عمرانی توسعه ای الان تو بودجه هامون همین الان نداریم. این دلیلی که مثلا توی تامین اجتماعی میگید که یک بیقراری وجود نداره واسه اینکه اصلاحات رقم بخوره. تامین اجتماعی شما به عنوان بزرگترین صندوق خیلی مسئله ممکنه واسه ات پیش بیاد. میبینید سیاسیون چه بلایی سر صندوق آوردند. یا این با 20 و چند سال کارمند بانک بازنشسته. و میبینید مسئله اینه که این صندوق هم بیقرار نیست. این اعضای صندوق، سازمان صندوق، ستاد صندوق هم بیقرار در واقع اصلاحات نیست. اینکه آقا اینقدر منو تخریب نکنید،